ساعت با وقتی پراگ رسو 14 است و شما در پخش مستقیم برنامه اخباری آزادی رو تماشا دارید. سلام دوستان عزیز، امروز 14 می اطراف این موضوع صحبت خواهیم داشت. دیگر جوابگری جنایتی ندارد. جزا برای لایک در شبکه‌های اجتماعی را از کدکس جنایی تاجیکستان برداشتند. دونالد ترامپ با سران شورای همکاری خلیج فارس دیدار میکند. نشست مشترک امروز برگزار می شود. و ساکنان مناطق نزد مرزی تاجیکستان و قرقیزستان میخواهند گذرگاه‌های علاوگی تشکیل شود تا رفت و آمدشان آسان‌تر گردد. قرقیزا می اومد من اینجا که بالاترنده زور پرودوکت من میوه سبزوات زور بود. رئیس جمهوری تاجیکستان زیر قانون امضا گذاشت که از کدکس جنایی جزای بحث برانگیز برای لایک در شبکه‌های اجتماعی را از بین میبرد. دفتر مطبوعات ریاست جمهوری گفت که امام علی رحمان قانون درباره وارد نمودن علاوه به کدکس جنایتی تاجیکستان را روز 14 می امضا کرده است و قرار است این سند بعد چاپ در نشریه‌های رسمی حکم اجرا بگیرد. به همین ترتیب انگشت زدن به علامت پسند یا لایک زیر مطلب‌های اینترنتی که تا حال صدها نفر را به زندان برده است دیگر جوابگری جنایی نخواهد داشت. در تاجیکستان بیش از 1,500 کس برای گذاشتن لایک و نوشتن شرح در زیر ویدیو و مطلب‌هایی که به گفته مقامات افراطگرایی اسلامی و یا تروریسم را تشویق و ترغیب می‌کردند و یا درست می‌شماریدند پس پنجره رفتند. جزای مذکور سال 2018 تعیین کرده شد و بعد تنقید پرزیدنت از استفاده بیش از حد آن مجلس نمایندگان ماه اپریل آن را از کدکس جنایی برداشت. ساکنان منطقه‌های نزد مرزی تاجیکستان و قرقیزستان خواهان ساده کردن نظام رفت و آمد یا تأسیس گذرگاه‌های علاوگی هستند. آنها میگویند برای دیداربینی پیوندانشان باید تا گذرگاه صدها کیلومتر را طی کنند و مبلغ زیادی را صرف نمایند. فعلا در ولایت سوغد با ولایت بادکن 2 گذرگاه باز است و به گفته مردم پیش از بسته بودن مرزها از هر گذرگاه‌های بین سرحدی به مانع رفت و آمد می‌کردند. فرزان محمدی در این باره گزارش می‌دهد. اناره رحمانووا ساکن قرقیزتبار شهری کانیبادام حالا به جمع‌آوری پیله مشغول است. فرزند و نبیره‌هایش در ولایت بادکند قرقیزستان زندگی می‌کنند. او می‌گوید بعد باز شدن مرزها باری هم به قرقیزستان نرفته است. اناره قصد دارد هرچه زودتر موسم کار پیله را به آخر رسانده با مبلغ جمع‌آورده‌اش به دیدار فرزندانش رود. زیرا هرچند جای زیست آنها به همدیگر نزدیک است ولی تا رسیدن به گذرگاه باید راهی درازی را طی کند. راه 20 دقیقه‌ینه را ما 5-6 ساعت طی کرده به نزد پیوندانمان باید رویم. توسط گذرگاه قیرغاج در ناحیه جبار رسولوف می‌گذریم. من بعد گشودن مرزها نرفتم. شناسنامه خارجی را نو گرفتم. کارمان را شده همراه همکارانم میروم. به گفته این زن سالمند تا بسته شدن مرزها نظام رفت و آمد میان دو کشور آسانتر و بی‌مانع بود. پیشتر این خیلی قاعده ها نبود. به نظارت کارمندان گمرک و گذرگاه ها رفته می آمدیم. تنج آرامانه و آزادانه می گذشتیم. در دهه سنجیدزاری کانیبادام تنها اناره رحمانووا نیست که با چنین مشکل روبرو شده است. فرزندان بردیمراد تیلوبایف نیز در آن طرف مرز زندگی دارند. این مرد سالخورده میگوید که در دوام 2 ماه آخر چند مرتبه برای دیدار پیوندانش سفر کرده است، اما امیدوار است که رفت آمد باز هم آسانتر میگردد. خشاکن جنده من خدا حالده های دوستی کنده 60 ساله گنده ارقنده همچه رفت آمد خدا باشه نقش شده چرس پوست خیرگاش نه که دور باشتم شمینجا گرفته قپس طرف میکند برای همه رای کشیده دادن چرس پوست رای تو چرس پر حساب شدم آینده با نقص میشه پوست تامین یا آشخالشه یا 60 ساله رای کشیده میشه پوست زاره شود با خلق نقص میشه. در جماعت خیستیورز نیز اکثر ساکنان نزد مرزی برای دیدار با دوستان و نزدیکانشان در دهه باربردوک به جای راهی 100 متره باید راهی 100 کیلومتره را طی کنند.
بنابر نزدیک بودن 2 دهه بسیاری از باشندگان اینجا رشته خویش و تباری دارند و انتظارند که هرچه زودتر در این منطقه نیز گذرگاه‌های مرزی ساخته شود یا نظام رفت و آمد ساده گردد. دور بودن راه کنونی حتی به بازار و کار تاجران تأثیر منفی رسانیده است. پیش از کووید زور بود. قرغیزا می اومد من اینجا که بالاترنده زور پرودکت من میوه سبزیجات زور بود. همه رو اومد میکرد. چنین خواستار ساکنان منطقه های نزد سرحدی در حالی است که قرقیزستان به کشیدن سیمخوار در مرزش با تاجیکستان آغاز کرده است. این حال از 7 ناحیه نزد مرزی ولایت سوخت تنها در شهر اسفره و ناحیه جبور رسولوف گذرگاه مرزی عمل میکند. نعمت الله میرسعیدوف کارشناس مسائل مرزی میگوید با این وجود راههای نزدیک کردن شهروندان نزد مرزی دو منطقه را باید سران دولت‌ها چاره اندیشی کنند تا دوستی در منطقه رواج یابد. امروز ضرور است که کشورها همین نازکی‌ها را به نظر گیرند. یعنی اگر لازم شود منطقه های آزاد اقتصادی یا سازمان دهند، تأسیس دهند یا خود گذرگاه های علاوگی پیدا شود در نزد محل های اهالینشین بزرگ پیدا شود که مردم عذاب نکشند. روز 13 مارس تاجیکستان و قرقیزستان پس از بحث های طولانی سازش مرزی را امضا کردند. مرزی تاجیکستان و قرقیزستان اطراف 1000 کیلومتر است و تا ماه مارس بسیاری از قطعه ها بحثی به حساب می رفتند. بارها در نقطه های بحثی جنجال سر زده باعث کشته و زخمی شدن دهها نظامی و ساکنان محلی دو کشور شده بود. مقامات قرقیز و تاجیک گفتند که امضای سازشنامه مرزی به این بحث ها خاتمه داده است. فرزان محمدی، رادیو آزادی از منطقه های نزد مرزی تاجیکستان و قرقیزستان. شما برنامه اخباری رادیو آزادی رو تماشا دارید. دونالد ترامپ روز سه‌شنبه در ریاض با ولیعهد عربستان سعودی محمد بن سلمان سازشنامه استراتژی اقتصادی با ارزش 100 میلیارد دلار را امضا کرد. همزمان پرزیدنت آمریکا سفر خود را به کشورهای خلیج آغاز نمود که هدفش جلب تریلیون ها دلار سرمایه‌گذاری میباشد. گزارش خبرگزاری رویترز را در این باره همکارم زرنگیزی نوروزشاه تقدیم میکند. پرزیدنت دونالد ترامپ روز سه‌شنبه از عربستان سعودی وعده سرمایه‌گذاری 600 میلیارد دلار را گرفت. عربستان سعودی به افتخار اولین سفر رسمی ترامپ به خارج پس از بازگشتش به کاخ سفید قالین بنفش پهن کرد. ریاض نخستین نقطه سفر او به کشورهای ثروتمند خلیج است که هدفش جلب تریلیون ها دلار سرمایه‌گذاری میباشد. ما در طول سالها مناسبت عجیبی داشتیم. ضمن دیدار با شاهزاده محمد بن سلمان، ترامپ از روابطشان ستایش کرده او را شخصی عاقل خواند. آنها در پی ملاقات سازشنامه همکاری‌های اقتصادی را در ساحه‌های انرژی، مدافع، استخراج معدن و دیگر بخش‌ها امضا کردند. به اطلاع کاخ سفید، بزرگترین توافق با عربستان سعودی این سرمایه‌گذاری در بخش دفاعی با ارزش تقریباً 142 میلیارد دلار است. ترامپ را در این سفر گروهی از رهبران تجارتی و بانکداران ایالات متحده از جمله میلیاردر ایلون ماسک و سم آلتمن همراهی می‌کنند. عربستان سعودی برای کاهش وابستگی از درآمد نفت تلاش دارد. این کشور قصد دارد خود را به عنوان یک مرکز پیشرفته هوش مصنوعی در خارج از آمریکا معرفی کند. دو کشور در طول 10 ساله ها روابط قوی خود را بر اساس سازش نگه داشتند که طبق آن شاهیگری نفت را تحویل می دهد و در عوض کشوری ابرقدرت امنیت را تامین می کند. مناسبت محمد بن سلمان با ترامپ نظر به پیشگذشته‌اش جو بایدن هموارتر است. مناسبت او با پرزیدنت پیشین آمریکا سال 2018 بعد قتل روزنامه‌نگار جمال خاشقچی در کنسولگری عربستان سعودی در استانبول سرد شد. ترامپ امروز به قطر و روز پنجشنبه به امارات متحده عربی سفر خواهد کرد و اسرائیل را به برنامه سفر خود داخل نکرده است. مقامات رسمی اسرائیل وانمود می‌کنند که از این تصمیم ترامپ ناراحت نیستند، ولی شبهه آنها به جایگاه خود در اولویت‌های آمریکا بیشتر می‌شود، زیرا ناامیدی واشنگتن از ختم جنگ در غزه افزایش یافته است.
برنامه را ادامه میدیم. مقامات انتظامی در ولایت سوغد 5 زن را برای مشغول شدن به تنفروشی به جوابگری مأموری کشیده است. وزارت کارهای داخلی روز 13 می در یک برنامه مخصوص تلویزیونی گفت که این 5 نفر در جریان عملیات تحت نام اخلاق دستگیر شدند. این زنان به گفته مقامات مشتریان دیسک کلوب‌های شهر خوجند بودند. زن را که به گفته مقامات انتظامی استراحت و دلخوشی ناسالم داشته‌اند برای صحبت و معاینه طبی به شعبه ملیسا بردند. در تاجیکستان برای تنفروشی از 500 تا 2000 سومانی جریمه پیش بینی شده است و در صورت تکرار این عمل فرد تا 15 روز پشت پنجره می رود. حامیان حقوق مقامات را برای این گونه عملیات که با زورآوری و بدرفتاری با تنفروشان همراه است تنقید می کنند. کمیته محو تبعیض زنان در سازمان ملل سال گذشته از بازداشت و جریمه تنفروشان اظهار نگرانی کرد و از حکومت تاجیکستان خواست به این کارش خاتمه دهد و بهترش به این زنان جایهای کاری را فراهم نماید. می رویم به جنوب تاجیکستان. گزارشی نوبتی ما درباره بی‌آبی ساکنان یک ناحیه دوردست کوهستانی در ولایت ختلان نقل می کند. بیش از نصف اهالی ناحیه تیمور ملیک سالهاست از این مشکل رنج می کشند و کوشش می کنند از هر راه خود را با آب تامین کنند. رهبر ناحیه در نوبت خود اصرار می ورزد که برای برطرف کردن این کمبودی تلاش دارند. ادامه موضوع در گزارشی محمود جان رحمتزاده. این چاه بتونی برای ذخیره کردن آب ساخته شده است. این گونه چاه‌ها را تقریبا همه ساکنان دهات دوردست ناحیه تیمور ملیک دارند. هر تابستان ناچار آب می‌خرند و آنها را پر می‌کنند. زمستان آبی باران را در این ظرف‌ها جمع و استفاده می‌کنند. یک روزدا 3 بار 4 بار هر قطعه دایره آب می‌کشیم. انا مسئله آب تین‌تره. انا و دوزای نه خشکی می‌کشند. قشقه میکشن بعد همون 100 سمتر یک رس میوره یا مثلا اینجا خودش 15 تن و 800. ساکنان دهاتی که به کل دریاها نزدیکند بخار و عربه آب میکشند. از جمله ساکنان دهه نورافشان روزانه 3 یا 4 بار از رودخانه سرخاب به خانه هایشان آب میبرند. مقامات تیمور ملیک میگویند که تلاش دارند مشکل بی‌آبی مردم را حل کنند. حالا که کاری پروژه دیگه کروشیدگی و صرف نظر ایمی مدت تا 3 تا خریداری کرده آورده در آب نشوکی در موضعی که جوربخل همه موضع قنطرک آب نشوکی تقسیم میکشن ما وصل کردیم نسور پوست کردیم. ناحیه تیمور ملیک در جنوب تاجیکستان از ناحیه دوردست کوهستانی است. کلو دریا کم دارد و از همین سبب 60% ساکنانش از آب آشامیدنی تنقیسی میکشیده اند. فقط شهرک تیمور ملیک 95% با آب آشامیدنی تامین است. رئیس ناحیه گفت که کارهای آبکشی در شهرک ادامه دارد. به قول او از پرزیدنت وعده گرفته‌اند و باور دارند که سالهای نزدیک ساکنان تیمور ملیک پورا با آب آشامیدنی تامین می شود. که این گفته اجرا می شود معلوم نیست، ولی ساکنان حالا با امید کسی نیستند و خودشان از هر راه می توانند خانواده ها را با آب تامین می کنند. آدم قادیروف پسر رئیس جمهوری چچنستان رمضان قادیروف صاحب مکافات نوبتی شد. این دفعه به نورس 17 ساله برای 25 سالگی امان احمد گروزنی مدال سپردند. نوار جریان جشن را رمضان قادیروف در صفحه تلگرامیش نشر کرده است. آدم قادیروف دبیر شورای امنیتی چچنستان است و رهبری ریاست خدمات امنیتی پدرش را بر عهده دارد. او صاحب عنوان‌های زیاد میباشد. اکثر جایزه ها را آدم قادیروف بعد آن صاحب شد که در بازداشتگاه نیکیتا ژوراول جوانی را که کتاب قرآن را سوزانده بود لطو کرد. رمضان قادیروف که برای زیر پا کردن حقوق مردم چچنستان پیوسته تنقید می شود، آن زمان رفتاری غیر قانونی پسرش را تعریف کرده بود. دوستان عزیز، 15 دقیقه که در اختیار داشتیم به پایان میرسد. سپاس که ما را همراهی کردید. اما خبرهای از این بیشتر چون همیشه میتوانید در سامانه آزادی.org و همگان در صفحه های اجتماعی ما پیدا کنید. فرداش ما را منتظر خواهیم بود. خود را احتیاط کنید و خدا نگهدار.